ассалому алайкум тамошобинои ҳамешагии канали Бубуҷон медиа. Бародарҷоно, ҳаҷи бепул барои ҳама фарқ надорад, барои ҳама ҳаҷи бепул. хоб бародарҷоно, ҳозир амира бибинед, баъд давомаша мефаҳмам. гӯш кунед бародаро. میگه دل به دست آر که یکی اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. کعبه بنیادگذار خلیل آزر است، دل نظرگاه جلیل اکبر است. اینه فقط در فکری نمی فرزند در نگاه بین خروکه حلال نمیویم بوده که حلال سیر کنیم. خب برادرو، فکرم که میفهمیدگی علاقه فهمیدین. انشاءالله که ما باوری دارم که امی دل امی جیان امی کودک بگیم خرسند کردن برابر حج بگیم. شاید ای حج دانی اجرش زیادتر باشه. خب برادر جانو، من نمیخوام درباره حج روای این روزایی که ما میبینیم حج میروند نمیخوام به عزت نفسشون برسم. خودتون میدونید، دیدین، همه شما گفتین که چه خیلی آدما حج میروند، با چی رو قرض دارش هم چه خیلی ها میروند. گفتی گپا قرض کرده میروند، خیلی که الله خودش دونه. ما گفته نمیتونم که قبول میشه یا نه، ایره الله میدونه. نه که من انشاءالله باور دارم که این امیده پاداشت است. انشاءالله این همی دو درکی که شما میبینین این ولیده اوچش به حد از او میکشه ماده مراجعت کرد. شاید بعضی در خاطرتون باشه یک چند ماه پیش همی اپا جان نوار کردیم، برادرای خیرخوامون یک چند خصوم کمکش کرده بودن. الحمدلله بگیم خیلی هم صرف میکنه، پامپرس چی میگیره و خیلی دارو و کل دیگه چی خروکش میگیره. خب برادر جانا، انشاءالله با میگم کودک دیدستن که چی حالت دای این ولیده. انشاءالله میگم با خواست الله ثواب اجر زیاد داره. خب برادرها، انشاءالله ما باور دارم ثوابی انشاءالله زیاده. به طرف نباشین، خواسته برای الله همی دو داره کمک کنین. انا بگم همی و چشم به حد عذابای ای ما خواهیش کدک، ما هم رد نکدیم. خب برادرها، ویدیو را تماشا کنین. همی خدا جون گپ میزنه، ویدیو را تماشا کنین. کدامید که خیر کردن نمیتونین. من بگم شرایطی روزه را میدونم که به حد قینای. کدامید که پول نمیتونین کمک کرده، خواسته برای الله اقلا نوار با دیگه دوستاتون روان کنین به واتساپ، یا اینکه در استوری واتساپتون بمونین، یا اینکه یوتیوب داشته باشین، تیک توک، اینستاگرام، در دیگه جو ویدیو را سیلکش پهن کنین. انشاءالله ثواب برادر جون. سوم هم نداشته باشه همی خیره. یا که لایک بمون، یا کامنت خوب بنویسون در حق دو در دو که، یا اینکه کامنت دیگر رو در یادونه لایک بمون، کامنت های آموده. انشاءالله تا سبب میشه ویدیو پهن میشه، برادر دیگه خیرش میرسونه تا هم در ثواب کشید. ویدیو را در روز بعد نکنین، ویدیوی خدا جون را بینین چی میگه. باقی در پناه الله باشین. هزار رحمت کلام برای دستگیریتون. خداوند نگهبانتون باشه. سلام علیکم برادران اصل اسلام. از همتون خواهش دارم که به همین فرزند اینوالید ما یاردم بتین. من قرار دارم در نویه واسه کوچه عبدی عوض زندگی میکنم. من از همتون میندارم که من هر وقت نوار میکنم مرا یاردم میکنید. خیلی چی قدر ظلمیه که روی اکران میبرم. ما از نایی بابا جان میدیا خواهش کردیم که نایی همین نواری ما را مقصد در کانالتون پرتویم. خدا برکتش بده که خیلی کارمونه نینا بوده. چی قدر من از اون اومده که روی اکران میبرم. خاطر فرزند اینوالید میبرم. فرزندی ما 16 ساله میشه با مایب گرفتاره. خیلی خطون دیدستش که چه خیلی اینه خیلی فرزندی ما بیماره. خیلی من زورم نمیرسته. به هر مشکلی بازی بینه. خیلی برادرانی عزیز، ما یک مادر تاجیک از شما خواهش میکنم که با همین فرزندی ما یک سمتون دریغ ندارید. ما در حق همه شما دعا همه وقت دعا میکنم. امروز روز سعید جمعه و همتون مبارک باشه.
خدا روزی خوب داشته باشین. فرزندی من این 6 ماهگیش همین کسل در گرفتار شد تا حاضر ما برای چینی و دارو و پاپان پیسه احتیاج دارم. خنک شده نبود هر روز باید علم خاندار کن ایزم میخرم های به حد مشکلی واسه نکردن میکنم. فرزندی من 15 ساله میشه این قدر فرزند درست شده گیر فونو کم میگه بود نه خیلی درست شده خدا درست شده گیر این شوک شده گیر ایرا وقتی که ایرا لیچینی کردن ایرا مساج کردن خیلی میدونن فرزند رو خیلی میدونن ما یک مدل گفتی که دیلم درمان در میکنم رو میگم که خیلی مقصد یوردم که نمیفورم یکم تا تفضیل کنم خیلی فرزندی من برای کسل گرفتار فرزندی من به مساج به چی میمونه شوک میشه من شکرانه پروردگار میکنم با درداش و همشه خدا همیشه همتون نگهبون باشه در حقی همتون دروغگو هستم بچه های غریب خدا نگهتون داره در غریبی و آدمایی هستن که دست به خیرن خدا دست به خیرن دست خیرشون بنابتری فرزندای بیمور خیر دستشون به چی کنن خدا همیشه همتون چی باشه خدا در که جای باشین خورتون نکنه همیشه در سربلند باشین این از سود رو کرش کرد من در حقتون تو دارم این از سود رو کش کرد فرزندی من از سود رو میگیره سوال با امینو سود رو کش میگیره نمی دارو درمانش نباشه خیلی نمیخوام یکم تو نزدیک کنم خیلی همیشه همتون نفسه کنید نمی کارت های شنبه سیتی یعنی کارت های شنبه سیتی میگافون مایل 105 40 94 کریمو اگر نگار میبروید اینش امانت بانک اگر امکانیت باشه اینش امانت بانک یعنی نفقه فرزند من اینش کارتای اسخطای چیه امانت بانک چیه نمتری با نمره 988 96 58 92 کریمو اگر نگار میبروید ایشانی این هم کارت در امکانیت باشه خیلی دستگیری کنید از برای خدا ثواب میگیرید خیلی خدا من همتون نگهبان باشه